میدونی حرفش چیه؟ میگه من از دوست داشتن تو به دوست داشتن خودم میرسم. اینجوری که دیگه من فقط مال خودم نیستم، من امانتی تو هم که سپردیش به من و امانتیاتو دوست دارم چون تو رو دوست دارم. من بیقرار بازی گوشو یه کاری کردی یه گوش پنجم، آخه دوست داشتن تو باعث شد به خودم بیشتر علاقه من شد. به خاطر خوده همین که هستی عاشقت شدم. مواظب امانتیم بمون، به خاطر خودم